دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. تو رو خدا اون پاکتی که بهت داده ببر یه جایی و بگورش کن. محسنم میخواد شما رو گیر بندازه. آخرم همه چیز بیفته گردن شما. بعدم با رسوایی بیرونتون کنن. اون کینه یه شطوری از خانم بزرگ به دل گرفته. میخواد نابودشون کنه. اولیش مریض کردن آقا بود. دومیش هم بی‌آبرو کردن شما. در حالی که سرم از شنیدن حرفاش سود میکشید گفتم کجا میرفتی؟ پیش مردی که میگفت قرار ما رو عذاب رد کنه. خانم جان، کلی دختر اونجا بودن. قرار بود با کشتی ما رو قاچاقی ببرن اونور رو بفروشن. گریه میکرد و تنش عین بید میلرزید. دستشو گرفتم و گفتم بلند شو بریم. و خواستم بلندش کنم که صدای حشمت خان میخکوبم کرد. سر و مرو گنده روبروی من ایستاده بود. بدون اینکه اثری از علیل بودن یا مریضی داشته باشه. و هم من هم زینب دهنمون باز مونده بود. گفتم شما خوب شدین؟ زینب بیچاره هم لب باز کرد و گفت آقا شفا گرفتن. خدای شکرت. حشمت خان اما کمی جلوتر اومد. دهنتو ببند ضعیفه. شفا نگرفتم. بلکه همون کثافتی که میریختی تو غذامو نمیخوردم. زینب با اتپته گفت ولی آقا من خودم دیدم که راه نمیرفتید. من باید میفهمیدم کی دوسته و کی دشمن. زینب روی خاک افتاد و دستشو به التماس بالا برد. آقا خدا از بزرگی کمتون نکنه. تو رو خدا منو نجات بدید. کدوم نجات؟ فعلا اینجا میمونی تا روزی که من بگم. حق نداری پاتو از اینجا بذاری بیرون. بعدش اگه صلاح دیدم آزادت میکنم، هر جا خواستی برو. ولی حشمت خان بیا بریم آشلی. رفت سوار ماشین شد و من با دهن باز به راه رفتنش نگاه کردم. حتی لنگم نمیزد. رفتم توی اتومبیل کنارش نشستم و به اعتراض گفتم حشمت خان شما منو بازی دادید؟ نه. پس چرا به من نگفتید که این همه اذیت نشم؟ میدونید چقدر قصه میخوردم برای شما و به حال جوونیتون؟ برگشت و به چشمام نگاه کرد. نگاهش مهربون بود و اثری از خشم توش دیده نمیشد. یادمه اولین باری که رفتم تهران دکتر بهم گفت که فلج شدنم بر اثر یه مخدر بسیار قویه. مخدری که کارگرای هندی با خودشون به ایران آوردن. گفت که هر چیزی بوده کسی توی غذات ریخته و من مجبور بودم این نقشو بازی کنم تا بفهمم کی دوسته و کی دشمن. گفتم یعنی حتی به منم شک داشتید؟ اون شبی که گفتی زینب از طرف محسنم اومده فهمیدم که دستت با اونا توی کاسه نیست. بعدم که مسئولیت به اون بزرگی رو قبول کردی و گفتی فکر میکنی کسی منو چیز خور کرده، فهمیدم که اصلا اهل این حرفا نیستی. پوفی کشیدم و گفتم خدای شکرت. خوشحال شدی؟ بله. میدونید چقدر ناراحت بودم. دائم فکر میکردم اگه خوب نشدی چی؟ خب با این فکرها به چه نتیجه‌ای میرسیدی؟ اینکه تا ابد خودم براتون آشپزی کنم. فقط آشپزی؟ نگاهم رو به راننده دوختم و لب گزیدم و آروم گفتم حشمت خان. گفتم خوب بشم میبرمت به مزرعه، مگه نه؟ گفتم بله. بفرمایینم مزرعه. برگشتم و از شیشه پنجره اتومبیل بیرون رو نگاه کردم. یه زمین بزرگ بود با یه ویلای قشنگ وسطش. زمین بایر بود و پر از خس و خاشاک. برگشتم سمتش. اینجا چرا اینقدر خراب است؟ سالها کش نشده. وای میدونید چقدر پیاز میشه توش کاشت؟ قهقه زد و خنده ای از ته دل کرد و گفت دست دغل‌بازای عمارت رو بشه این زمینو میزنم به نامت. با تعجب گفتم به نام من؟ من چی کارم؟ تو شاهد منی. اون پاکتی که محسنم بهت داده بود صاف میاری میذاری روی میز من. ولی زینب بهم گفت پاکتو نابود کنم چون ممکنه محسنم بیا دنبالش تا بی‌آبرو کنه. غلط کرده. دختره بی همه چیز میخواد تا آخرین لحظه رئیسشو مبرا کنه. ولی حساب همه رو میذارم کف دستشون. فقط این که چی آقا؟ هیچی. بعداً مشخص میشه. حشمت خان اشاره کرد به راننده. و راننده به سمت عمارت راهی شد و من به حرف اومدم. چرا اون روز من گفتید برم دنبال خسرو خان؟ به وقتش میفهمی. فقط امیدوارم حدس خودم اشتباه باشه. سرم داغ کرده بود و وحشت زده گفتم حشمت خان. بله. شما از اولش هم به محسنم خانم مشکوک بودید. برای همین قبول کردی تا به عمارت من بیاید. مگه نه؟ چطور؟ اونقدری که فکر میکردم عاشقش نبودید. درسته؟ تو با ایناش کار نداشته باش. سکوت کردم و ته دلم خدا رو 1000 بار شکر کردم که همش بازی بود و
حشمت خان واقعا فلج نشده بود. راستش تو اون مدت از این که میدیدم با تغییر غذاش هم حالش بهتر نشده خیلی قصه میخوردم و احساس شکست میکردم و حال خوب شدن حشمت خان انگیزه‌ای شده بود برای اینکه سر از کارشون در بیارم و شاید رازی که راجع به مادرم وجود داشت بالاخره مشخص میشد. نفس عمیقی کشیدم و به بیرون خیره شدم که گفت خوشحال شدی؟ خیلی زیاد. آسودگی خاطرم شد یه قطره اشک که چکید و من بی اختیار دستمو بردم پاکش کنم. اما از چشم حشمت خان دور نموند و وقتی با کمک میثاق روی تختش دراز کشیده بود به هم اشاره زد بیا اینجا کنارم بشین و دستشو باز کرد و دورم انداخت. برای من اشک ریختی؟ خودمو زدم به اون راه و گفتم نه. کدوم اشک؟ خودم دیدم. الکی نگو. اگه ریخته باشم چی میشه؟ اون وقت خیلی خطرناک میشه. یعنی چی آقا؟ لبشو به گونم نزدیک کرد و من فهمیدم که لابد با دادن اون لیوان شیر تقویتی آتیش زیر خاکستر را روشن کردم و لعنتی به خودم فرستادم که کاش دستم میشکست و اون دارو رو از مشرزا قبول نمی‌کردم. لبش که به گونم رسید نفسم به شماره افتاد. حشمت خان روی من خیمه زد و من وحشت زده خودم رو جمع کردم. اما کارم انگار حرصشو بیشتر کرد که گفت حالا که رازمو فهمیدی نیازی نیست نقش بازی کنم. میتونم واقعا شوهرت باشم. گفتم یعنی شما فکر کردید من جاسوس محسنمم؟ من خواستم ببینم محسنم تا کجا میتونه پیش بره. با وحشت زور زدم تو چشماش. شما چه مرد عجیبی هستید آقا. این امارت دیگه گیله خان نمیخواد. این امارت یه آدم عاقل میخواد که جمعش کنه. گند و فساد همه جا رو گرفته. خوشحال شدم و گفتم بلکه اینجوری مردم امروز خوش ببینن آقا. نگران نباش. میبینن. لبخند زدم و از اون فاصله نزدیک به چشماش خیره شدم و متاسفانه احساس کردم که دارم دل و دینمو به حشمت خان میبازم. حشمت خانی که شاید اصلا به من حرام بود. لباشو به صورتم نزدیک کرد و من باز خودمو جمع کردم. دستشو به بازوم رسوند. دروغ چرا؟ دلم پر میکشید که خودمو غرق در آغوشش کنم. ولی نمیشد. حتی نمیتونستم یه لحظه به اون چیزی که ممکن بود بین اون و مادرم اتفاق افتاده باشه فکر نکنم. واسه همین با دستم محکم هلش دادم عقب. با موهای ژولیده نگام کرد و گفت چت شده؟ یادتون رفته چند ماه دیگه کلکم کنده است. خب که چی؟ خب بعدش چجوری زندگی کنم؟ میخواید منو عاشق خودتون کنید و بعد مثل یه تیکه از وسایل کهنه خونه بندازید دور؟ نکنه فکر دوباره شوهر کردنی؟ نه خیر آقا، تو همچین فکری نیستم. من تو همین یه ازدواجم مثل چی تو گل موندم. پس چی میخوای که دل به دل شوهرت نمیدی؟ حسم این که این همون حشمت خانی بود که خسرو خان میگفت هیچ تمایلاتی به جنس مخالف نداره و مریضه برای من سخت بود. اونقدر سخت که از سخت پایین اومدم. شایدم داروهای من این اثر رو روش گذاشته بود و شایدم دست کشیدنش از محسنم اونو به سمت من سوق داده بود. اما هر چیزی که بود من تا روشن نشدن ماجرا نمیتونستم دل به دلش بدم. رفتم کنار پنجره. خیره شدم به ماه توی آسمون و گفتم حشمت خان، جوری میگید شوهر که انگار چه شوهری برای من کرده باشید. شما به من گفتید موندنی نیستی و سر موعد باید بزنی به چاک. پس دیگه از چه زن و شوهر بودنی صحبت میکنید؟ دختر، من نمیتونم هر چیزی که توی سرم میذاره رو برای تو تعریف کنم. دلیلی نداره تو بدونی که من ازت خوشم میاد یا نه. برگشتم سمتش. چرا اینقدر گیج و سردرگمم میکنید؟ من الان چجوری بفهمم حرفتون یعنی چی؟ از روز اول که دیدم تو برای من تبدیل شدی به زنی که سالها قبل دیده بودم. زنی که نشد مال من باشه و کشتنش. با وحشت گفتم کشتن؟ کی؟ نمیدونم. یه بی‌وجدان از خدا بی خبر شبونه رفت بالای سرش رو خفش کرد. تو خواب بود که خفش کردن. پاهام شور شد و همونجا کنار پنجره سر خوردم روی زمین. بی توجه به نقابی که به چهره زده بود یهو از جا پرید. اول پرده ها رو کشید و بعد اومد کنار پای من زانو زد و گفت چت شد یهویی؟ پری رو کشتن. اصلا تو پری رو میشناسی؟ به سختی لب باز کردم و گفتم کیه که پری رو نشناسه؟ پری دوست روشن بود. به من گفتن سر زا رفته. کدوم زا؟ دختر پری 1 ساله بود که توی خواب خفه شد و مرد. دیگه نتونستم جلوی خودم رو بگیرم. بغضم ترکید و گفتم آخه کدوم بی‌وجدانی میتونه یه بچه 1 ساله رو بی مادر کنه؟ همونی که اسمش گیله خانه. گفتم شوهر پری دنبالش رو نگرفت. اون احمق فکر میکرد من کشتمش. حسین احمق بی لیاقت.
با شنیدن این حرفا سرم گیج رفت و چشمام سیاهی و بی حال همونجا روی زمین افتادم. توی حالت خواب و بیداری حس کردم که روی دستای حشمت خانه آروم منو روی رخت خواب گذاشت، اما من حس می کردم روحم اونجا نیست. صدای حشمت خانو می شنیدم اما نمیتونستم جواب بدم. آشلی با تو هم. انگار که جون از پاهای من رفته بود و حالم خیلی بد بود. کسی بود توی اون عمارت که باعث بیمادری و بدبختی من شده بود. کسی که تو روی من راست راه میرفت و قاتل مادرم بود. آشلی با تو هم. جواب بده. 2 سیلی آروم به صورتم زد و من به زور دهنم باز کردم و گفتم بله. چشمه اشک تازه خور شدم دوباره روونه شد. کی میتونه یه بچه 1 ساله رو بی مادر کنه؟ کی آقا؟ نمیدونم، ولی میفهمم و اونو سر جاش میشونم. سال‌ها دنبالشم. گفتم حشمت خان، هان، یه سوال بپرسم، راستشو میگید؟ بگو ببینم چی میخوای بپرسی؟ اون بچه شما بود؟ دستشو آورد بالا و زد به سرم و گفت نادون، منو اینجوری دیدی؟ گفتم خودتون گفتید قبلا قسی القلب بودید. بله، ولی دیگه حروم لقمه نبودم. حسین رفیق من بود. ما با هم شنا میرفتیم و ماهی میگرفتیم. نالیدم پس چی؟ عشق من به پری وقتی شکل گرفت که اصلا نمیدونستم آبستنه، نمیدونستم زن حسینه. یعنی من هیچی ازش نمیدونستم. اون زمان مادرم پری رو برای امارت سالار خان، پدر خسرو، واسه اونجا استخدام کرده بود. بعدش چی شد؟ چرا زندگی پری برات اینقدر مهمه آشلی؟ هان؟ سرمو به متکای پشتم تکیه دادم و چشمامو بستم و گفتم که دوست روشن بود. زن آقا، داستان زندگی پری خیلی غم انگیزه. ولش کن. تنها چیزی که ناراحتم میکنه حضور اون بچه است. برای چی آقا؟ پری دختری بود، رشید و رعنا، 4 شونه و قوی هیکل. تو سر و زبون 100 نفر رو حریف بود. میونه صحبتاش یهو نگاهش میخه چشمای من شد و با شک ادامه داد. دستپختش حرف نداشت. زبر و زرنگ بود واسه خودش. همینم باعث شد خیلی زود توی چشم همه بیاد. رقیه با پری دوست بود و فهمیده بود که چقدر همه پری رو دوست دارن. دهن به دهن همه انداخت که پری از سالارخان حامل است. این بچه شد عامل مصیبت‌های پری. پتو رو توی دستم مچاله کردم و گفتم شما به کی شک کردید که اونو کشته باشه؟ من به محض اینکه فهمیدم پری مرده فرستادم دنبال یکی از دوستانم از رش که توی شهربانی کار میکرد. اون تا اومد گفت هر کسی بوده با پری آشنایی قبلی داشته و غریبه نبوده و اینکه میخواسته بچه رو هم بکشه که من فکر میکنم به خاطر همون شایعه باشه. یعنی شاید کسی فکر میکرد که اون بچه ممکنه در آینده براش دردسرساز بشه. نادیدم چه ماجرای وحشتناک و پیچیده‌ای. تا یه قدمی قاطر رفتم آشتی، اما محسنم آبستن شد و درگیری زندگی شخصیم نذاشت. نمیدونم چرا این روزا بیشتر از همیشه یاد پری میافتم و دلم میخواد بچه‌شو یا حداقل قاتلش رو پیدا کنم. تو دلم گفتم پس شاید من برادرزاده حشمت خان باشم و اون وقت اوضاع از اینم بدتر میشد. چشمامو آروم روی هم گذاشتم و جلوی چشمای مشکوک حشمت خان خودمو به خواب زدم تا نفهمه تو دلم چه قوقایی به پا شده. اومد کنارم دراز کشید و تقلا کرد تا اونم بخوابه. فکرم پیش مادری بود که تازه فهمیده بودم میتونستم داشته باشمش، که با هم بشینیم و گپ بزنیم و درد و دل کنم باهاش، اونم نصیحتم کنه. از فکر و خیال سرم سنگین بود و دلم داشت میترکید. تا خود صبح چش روی هم نذاشتم. من باید روایت زندگی مادرم و از یه نفر دیگه هم میشنیدم. واسه همین صبح اول وقت بعد از دادن صبونه حشمت خان عزم بیرون رفتن کردم. آقا، میخوام جایی برم. کجا؟ به خواهرم سر بزنم. یهو دلم شور افتاده و نگرانشم. نمیشه. چرا آقا؟ تو بری بیرون، محسنم میفهمه من خوبم. بمون تا به وقتش خودم بفرستمت. خب الان که هم من میدونم شما خوبید، هم شما خودتون نیاز به کمک من ندارید. پس اجازه بدید برم بیرون. چرا بیرون؟ آشلی؟ بله آقا. چرا از دیشب یه جوری شدی؟ انگار از من فراری هستی. فراری نیستم آقا. اما وقتی نیازی به من ندارید نمونم بهتره. میترسی؟ اینو گفت و پتو رو کنار زد و با احتیاط اومد روبرو ایستاد. انگشت اشاره‌ش رو به چونم برد و صورتمو بالا گرفت. حالا دیگه راه فراری از چشماش نداشتم. ولی تو یه چیزیت شده. مطمئنم. ممکن بود حشمت همون باشه. پس باید این احساسو توی قلبم چالش میکردم. با خودم گفتم یعنی ممکنه این آدما فامیلم باشن و من واسه همیشه ساکن عمارت بشم.
اما ته قلبم میدونستم که اون پری که همه ازش اینقدر تعریف میکنن محال بود تنشو به تن مردی غیر از شوهرش گره بزنه. ولی از این جماعت بیدین و ایمون هیچ اطلاعی نداشتم. معلوم نبود سالار خان چه آدم بی‌وجدانی بوده باشه و چه کارایی به زور با مادرم کرده باشه. آهی جگرسوز کشیدم و به حشمت خان که مدت‌ها بود خیره به من ایستاده بود نگاه کردم و آروم به سمت در رفتم. نه آقا، من خوبم. ناهارو که گذاشتی بیا همینجا کنارم. در رو بستم و زیر لب غرغر کنم گفتم حالا باید چه خاکی تو سرم بریزم و چطور از دست این مرد خلاص بشم. یادمه هنوز پامو توی مطبخ نذاشته بودم که یه نفر صدام زد تا پیش خانم بزرگ برم. از خدمه بود و میگفت خانم بزرگ کارت داره. با عجله به سمت عمارت خانم بزرگ رفتم. بعد از سلام گفتم بله خانم بزرگ. حال حشمت چطوره؟ خوبن خدا رو شکر. بهترن. راه میره. هر روز با میثاق کمی قدم میزنه. خیلی خوب. عصر میام بهش سر بزنم. اون روز ناهار رو زود خوردیم و حشمت خانو با کمک میثاق بردیم روی صندلیای سالن نشست. وسایل پذیرایی رو دونه بدونه آوردم روی میز. حشمت خان چشمش روی من مونده بود و پلک نمیزد. دستمو بردم به گردنم و گفتم نامرتبم. نه. پس چرا یه جوری نگاه میکنید؟ خریدارانه نگاهی از سر تا پا به هم انداخت و پاهاشو دراز کرد و بی خیال لم داد و گفت زنمو نگاه میکنم. جرمه؟ معصب گفتم تا دیروز زنتون نبودم. یهو شدم زنتون. تا دیروز برام جاسوسی بودی که میخواست کله پام کنه. شاید حتی قصد جونمو داشتی. امروز ولی یه دختر سر و زبون داری که دلم میخواد دور و برم باشه. انگشتمو بالا بردم و تصنعی تهدیدش کردم. گفته باشم آقا من عروسک نیستم با هم بازی کنید و بعد ولم کنید. به من میگن آشلی. یا آبادی رو روی انگشتم میچرخونم. خیلی خوب. کباده کشید تموم شد. یه چای بیار. گلوت خوش شد. از حرفش خنده روی لبم اومد اما صدای در اومد و حشمت خان یهو پاهاشو جمع کرد. منم خندمو جمع کردم و رو کردم به در. خانم بزرگ بود. حشمت خان پتوی نازکی که کنارش بود و روی زانوش انداخت. منم بدو به سمت در رفتم. آقا بزرگ به سختی و با کمک چند نفر اومد و داخل نشست. خانم بزرگم پشت سرش وارد شد. اما با دیدن پسرش تو اون وضع حال دلش ریش شد و بغضش یهو ترکید. پس چی شد آشلی؟ تو که گفتی خوب میشه. با شرمندگی از رازی که من خبر داشتم و اون مادر بی‌نوا هیچی نمیدونست گفتم حالشون بهتره خانم بزرگ. رنگ و روشون برگشته. ملاحظه کنید. ولی هنوز که نمیتونه راه بره. خانم بزرگ رو خطاب دادم و گفتم خانم بزرگ. اما حشمت خان نذاشت صحبتم تموم بشه و گفت بشینید خانم بزرگ. من بهترم. یکم بگذره میگم میثاق دیگه نیاد و تنهایی راه میرم. واقعا میدونی یا لاف میزنی پسر؟ گزگز پاهام برطرف شدن و حس داره برمیگرده مادر. نگران نباش. خانم بزرگ اما نگران دست به زانوی پسرش کشید و سرشو بوسید. رفتم چای بیارم که نذاشت و گفت تنها باشیم بهتره. گفتم چرا؟ اتفاقی افتاده؟ آشلی. بله خانم. آبستن نیستی؟ بله خانم. آبستن نمیدونی چیه؟ انگار دختر مجردی که اینجوری واسه من صدرنگ عوض کردی. با اتپته گفتم نه نیستم خانم بزرگ. شک نداری؟ اصلا عقب نیفتاده عادتت؟ من که از سر تا پا سرخ شده بودم اونم جلوی آقا بزرگ با شرمندگی گفتم نیستم خانم جان. خب پس بیچاره شدیم. حشمت خان که تا اون لحظه با تعجب خانم بزرگ رو نگاه میکرد گفت چرا خانم بزرگ؟ خبر دارم محسنم به آبستن بودنش شک کرده. حشمت این اگر پسر بزاد همه ما باید بریم تو دهات غاز بچرونیم. دیگه عمارتی باقی نمیذاره برامون. همه رو هاپولی میکنه. آروم گفتم به سلامتی خانم بزرگ. این که خبر خیلی خوبیه. با حرص و غیظ نگام کرد و گفت درسته که فقط 1 ماه و اندی حشمت سالم بود و الان 1 ماه خونه نشین شده. ولی دلیل نمیشه تو آبستن نباشی. این سستی از کجا میاد؟ مادرت نازایی داشته یا خاله‌ای که سکاری چیزید؟ حشمت خان کلافه پوفی کشید. خانم بزرگ چی کارش داری هی سینجیمش میکنی؟ میبینی که من اینجوری افتادم روی زمین. از آسمون قراره آبستن بشه؟ آقا بزرگ که بی حال بود به حرف اومد. حشمت پسرم. بله آقا بزرگ. اگه بچه یه سنم پسر شد بچه‌شو بگیر و خودشو بیرون کن. خانم بزرگ رو کرد به آقا بزرگ. وا بچه یه برادرمو بفرسته بره. شیرمو حلالش نمی کنم. حشمت خان کلافه و سردرگم
بین پدر و مادرش گفت: پس میگید چی کار کنم؟ این یکی آبستن بشه، کلک اون یکی کنده است. اصلا وایسا ببینم. نکنه عیب و ایرادی داشتی که ماه‌صنم تو رو برای حشمت نشون کرد. هان، حالم خیلی بد بود. انگار من باز و گوسفند بودم که داشتم پیشکش میکردم برای جفتگیری با پسرشون. انگار هیچ ارزشی نداشتم و این دلی که توی سینم میکوبید هیچ اهمیتی براشون نداشت. حشمت خان نوچی کشید و مادرش رو دعوت به آرامش کرد. مادر من، آروم باشید. من که نمردم. اگرم آبستن بود، سنمو میفرستم رشت زندگی کنه، خودم و دخترها همینجا میمونیم. هم اسمم پشتشه، همین که دستش از ثروت ما کوتاه. آقا بزرگ گفت: حشمت، من ازت یه بچه میخوام. حالا از هر خری که شد. اینو گفت و عصبانی میثاق و صدا زد تا بیاد کمکش رو بتونه از اونجا بره. پیرمرد خرف جوری حرف میزد انگار که من نوکر زرخریدشون بودم. میثاق اومد دنبالش و زیر بغلش رو گرفت. از شنیدن اون همه حرف و تحقیر و توهین ناراحت شده بودم. واسه همین آروم از سر جان بلند شدم و گفتم: من تنهاتون میذارم که راحت صحبت کنی. و بدون معطلی از سر اتاق خارج شدم. ولی صدای مادرش رو میشنیدم که میگفت: والا خوبه. اینم دم در آورده و برامون ناراحت میشه. حشمت خانم ما گفت: مگه دست خودشه که آبستن بشه یا نشه؟ نکنه چیزی میخوره که بچهش نشه؟ برای چی آخه؟ مگه مشکلش چیه تو این امارت؟ نمیدونم. تو بگو که شوهرشی. چرا ماه‌صنم حامل است و این نیست؟ من که تازه جای ماه‌صنمو از تو جدا کردم. شده دیگه. حالا هم شما هرس نخور. برو توی اتاق تو صبر کن تا خبرش پخش بشه. با توله های خسرو چی کار کنی؟ خسرو رفتنیه. قصه‌شو نخوری. آخرین کلمه رو شنیدم و دیگه صداها قطع شد. یا شایدم آروم شد و من نمیتونستم خوب گوش بگیرم. یعنی حشمت خان میخواست خسرو رو بکشه. وسط چه ماجرایی گیر کرده بودم و هیچ راه فراری ازش نداشتم. دستی به سر و روی اتاق کشیدم و بعدم به مطبخ برگشتم تا غذا رو آماده کنم که یهو چشمم به پاکت مشرزا افتاد و آمدم برش دارم گم و گورش کنم. و زیر لب گفتم: هر چی میکشم از این پاکت 20 صحابه. چی میکشی؟ پریدم هوا و پشت سرم حشمت خانو دیدم. با ترس و لرز به اطراف نگاه کردم. ولی چون مطبخ ته عمارت بود کسی به اونجا دید نداشت و پرنده هم پر نمیزد. کلاً توی اون مدت هیچ رفت و آمدی به عمارت ما نبود. مگه هر از گاهی پیغومی پسخومی یا خانواده حشمت خان می اومده. شاکی صدامو بردم بالا و گفتم: سهر ترک شدم آقا. این چی بود؟ اومد بگیره که برداشتم و انداختمش توی کوره تنور. گفتم چی بود؟ هیچی آقا. پاکت ماه‌صنم بود. مگه نگفتم بدش به من؟ سراغ پاکت ماه‌صنم رفتم و دادمش دستش. بفرمایید آقا. اینه. پس اون چی بود؟ گفتم که هیچی. و اومدم برم بیرون که دستشو جلوی سینم حائل کرد. نکنه دوایی دادی بخورم؟ آقا به خدا نه قصد مریض کردن شما رو داشتم، نه خدای نکرده خیانت به شما. یه کوفتی بود انداختمش رفت. چرا اینقدر پیگیرش میشید؟ بعدم دستمو به هم مالیدم و گفتم: آ شطور دیدی ندیدی؟ مشکوک نگام کرد و سر تا پامو برانداز کرد. اومدم دستشو بکشم پایین و خودمو خلاص کنم، اما فشارش به سینم بیشتر شد و من کلافه‌تر. پسیر لب گفتم: انگار نه انگار مریضید. ماشاءالله به این همه زور بازو. چه خبره؟ آشلی؟ بله آقا. بیا بریم تو اتاق خواب. برای چی؟ دستمو کشید و بدون هیچ حرفی منو دنبال خودش بود. نمیتونم منکر این بشم که دلم بدجور هوای بغل کردنشو داشت. وقت گذروندن با حشمت خان تنها اتفاق جذاب اون روزای من بود و برای منی که دلتنگ و دلنگران هزار چیز تو زندگیم بودم این وابستگی غنیمتی به حساب می اومد. در اتاقو که بست قفلشو زد و منو به در تکیه داد. سرشو توی موهام فرو برد و دستشو گذاشت پشت کمرم. حالا من بودم که سینه به سینه حشمت خان ایستاده بودم و فاصله بینمون که تنها به اندازه یه پیراهن تنم بود. دلم میگفت خودتو توی آغوشش رها کن. اون شوهرته. ولی فکر کردم به گذشته جلومو گرفت. برای همین به دروغ به زور لب از هم باز کردم و گفتم: آقا چی کار میکنید؟ نگات میکنم. اینجوری اینقدر نزدیک. با حرص لبشو به هم نزدیک کرد. چشممو بستم. دلم آروم گرفت ولی سرم پر از فکر شد. به زور خودمو از دستش خلاص کردم و با خودم گفتم کاش هیچ شکی این وسط نبود که میتونستم لذت ببرم از شوهر داشتن. اما حیف که تا مطمئن نمیشدم نمیتونستم خودمو کنار حشمت خان ببینم.
آروم گفتم آقا، حرفای خانم بزرگ روی شما اثر گذاشته. بادی به قبقب انداخت. و وقتی توی این مدت با یه بار کنار صنم رفتن اون آبستن شده، چرا تو نشی؟ گفتم اگه بچم دختر بود چی؟ پرتم میکنید بیرون و یه زن دیگه میگیرید. پرتم میکنید چیه؟ مگه ما صنمو پرت کردیم بیرون؟ مشکلاتتونو جور دیگه حل کنید آقا، نه با من بیچاره. و آمادم قفل در رو باز کنم و از اتاق بیرون برم که زد و مچ دستمو گرفت. چرت و پرت میگی آشلی، من شوهرتم. اگه از شوهرت بچه نمیخوای پس. گفتم پس چی آقا؟ پس یعنی دل جای دیگه است. تو رو به زور واسه من گرفتن، درسته؟ گفتم آقا چی میگید؟ خیالاتی شدید؟ من کیو اصلا میبینم که دلم بره اونجا؟ مچ دستمو توی دستاش فشار داد و غضبناک نگام کرد. با صورتی که حسابی قرمز شده بود و رگ گردنی که قلمبه شده بود گفت خسروه. نه، این بار نوبت من بود قاطی کنم. دستمو کشیدم و توفی تو صورتش انداختم. یکه خورد. از اون همه جسارتی که یک باره به من برگشته بود، هم من یکه خوردیم. بی توجه به چشمایی به خون نشستش گفتم یعنی خاک بر سر من که عمرمو اینجا تلف کردم که تهش به من بگید خسرو میخوادت. دستمالشو از جیبش بیرون کشید و صورتشو پاک کرد و گفت من نگفتم خسرو میخوادت، گفتم دلت پیش خسروه. پس اینجوری که تو گفتی خسرو دلش پیش تو گیره، مگه نه؟ من که خودمو گیر افتاده میدیدم لب اعتراض باز کردم. این که دل یکی دیگه کجاست به من ارتباطی داره؟ لابا تو کاری کردی. دستمو بردم بالا و نذاشتم ادامه بده. محض اطلاعتون اینو بگم که هر شب بدون استثنا یه زنی میره به اتاقش و دوباره میاد بیرون. زن خودشم که تو عمارته. دیگه دلی نمیمونه براشون که بخواد جای دیگه گیر باشه. اینقدر این زندگی رو برای من سخت‌تر نکنید. به خدا خودم هزاران فکر و خیال دارم آقا. با عصبانیت گفت هر کس دیگه ای جای تو بود و این کارو با هم میکرد، زبونشو از حلقومش میکشیدم بیرون. اینو گفت و روشو کرد به من و رفت سمت پنجره و ادامه داد چند شبه عوض شدی؟ گفتم عوض شدم چون از خانواده‌ام بیخبرم. عوض شدم چون یه درد توی این سینه است که مثل آتیش شعله میکشه و منو میسوزونه. عوض شدم چون خسته شدم از بس هی با ادب و متانت نشستم یه گوشه و از ترس لالمونی گرفتم. این زندگی برای من مثل زندون حشمت خان. زندون. آشلی، یه سوال میپرسم جواب بده. سکوتمو که دید ادامه داد کی شبا میره پیش خسرو؟ نمیتونم آقا، صورتشو ندیدم. چطور مگه؟ نشست و به یه تخت و مستاصل به زمین زل زد. گفتم چیزی شده؟ شما اون زن رو میشناسید؟ شک کردید به کسی؟ نه. خسرو گفت اون زن شابستنه و با چشمای قرمز و صورت برافروخته نگام کرد. و دروغ چرا؟ حسابی ترسیدم که مبادا بلایی سرم بیاره. آشلی، لباس مناسب بپوش، برو ماستنمو صدا کن. خودت هم برو خونه همون فامیلی که میخواستی بری. گفتم برم؟ واقعا؟ آره برو، فقط زودتر. رفت توی تخت دراز بکشه و من از تعجیلی که برای دیدن ماستنم داشت فهمیدم چیز مهمی باید باشه. خودمو به اتاق ماستنم رسوندم و در زدم. با دیدن من متعجب گفت اینجا چی میخوای؟ حشمت خان کارتون دارن خانم. خیلی خوب، مرخصی. پاتوند کردم به سمت عمارت. لباسای قدیمیمو پوشیدم و چادرمو سر کشیدم و اونقدر پایین آوردم تا کسی منو نشناسه و نبینه از کجا بیرون میام. بعدم به سمت خونه مادر بزرگم روونه شدم. ننه زهرا سالها بود که یه جا نشین شده بود و من از بی‌معرفتیم بود که حتی یه سر زدن ساده رو ازش دریغ میکردم. حالا میفهمیدم چرا اینقدر جگرش سوخته بود و با دیدن من آه و فغان سر میداد و ساکت نمیشد. کلون چوبی در رو 2 بار کوبیدم و در رو باز کردم. حیا تمیز بود و بوی خوش غذا به مشامم میرسید. صداش کردم ننه زهرا، ننه زهرا، خونه ای؟ پیرزن بیچاره به سختی خودش رو از اتاق بیرون رسون. چادرمو از سرم برداشتم و با چشمای اشک‌آلودم نگاش کردم. سلام ننه. گریه رو سر داد و گفت سلام آشتی جان. سلام ننه جان. چه مهمون عزیزی برام اومده. پری، کجایی ببینی مادر؟ و دیگه گریه امونش نداد و با صدای بلند های های شروع به زاری کرد. دویدم سمتش. ننه جان، آروم باش. به خدا یه بلایی سر خودت میاری. شنیدم مردم چه بلایی سر پدرت آوردن. داییتو فرستادم دنبالتون تا بیاد کمک کنه که گفت همگی رفتید شهر. بله، رفتیم رشت. آقامم خوبه الحمدلله. پسرا سر کار میرن، منم کار میکنم. بدهیشو دادیم.
عباس چطوره؟ خوبه. اونم داریم دوا درمون میکنیم. خودت خوبی مادر؟ شوهر نکردی؟ شوهر چیه ننه؟ ولش کن. ننه میونه گریه ها شه و گفت شوهر تاج سره، بالشت پره، نکنه خاطرخوا نداری. گفتم من چی میگم شما چی میگی ننه؟ پاشو دختر، پاشو برو 2 چایی بریز بیار، امروز زندایید برام نون قندی پخته، بیار با هم بخوریم. چشمی گفتم و رفتم از سماور 2 چای ریختم و آوردم گذاشتم جلوی خودم و ننه. نون قندی ها رو گذاشتم و میخواستم حرفی بزنم، اما تردید داشتم. چی میگفتم بهش؟ میگفتم که دخترت با پسرای عمارت گیله‌خان خوابیده. خب پیرزن بیچاره پس میافتاد. بالاخره بعد از کلی دست کردن گفتم ننه، جان ننه، میگم چند شب پیشا خواب مادرم رو دیدم. طفلک گفت بهش میگفتی به خواب من پیرزنم بیاد، دیگه قیافش داره یادم میره. و گوشه چارقدش رو به صورتش برد و دوباره شروع کرد به گریه کردن. منم که حالا با دروغم گنده بیشتری زده بودم، شونه هاشو با دستم مالیدم و گفتم تو خوابه هم گفت دلش برا شما تنگ شده. راست میگی ننه، کاش بهش گفته بودی میاد پیشت، خیلی هم زود میاد. گفتم این حرفا رو نزن ننه، خدا نکنه. اما مادرم یه پیراهن بلند تنش بود که روی دامنش یه لکه داشت. یکی زد روی پاشو مویه کرد. الهی بمیرم، بعد از 20 سال این لکه پاک نشد. انگار یه دستی که زده بودم همچین بیراه هم نبود. واسه همین پرسیدم لکه چیه ننه؟ از گذشته ها برام بگو، از عمارت گیله‌خان، از اتفاقاتی که برای مادرم افتاد. چی بگم ننه؟ محمود خان اولین کسی بود که خودشو گیله‌خان صدا زد. بعد از اون مجید خان بود که میشد پدر حشمت خان و سالار خان. فکر کنم هر دوشون سقط شده باشن. گفتم فکر کنم مجید خان زنده است. الهی زودتر بره زیر گل. چرا؟ دخترای جوونو نشون میکردن میبردن کارگری عمارتشون. چند نفرشون آبستن شدن، چند نفرم غیب شدن تا اینکه رسید به سالار خان. ننه به اینجا که رسید کمی مکث کرد و دوباره ادامه داد. سالار خان پاشو جای پای پدر گذاشت، اما نتونست مدت زیادی دووم بیاره. اون زمانا پری توی عمارتشون کار میکرد. میگفت سالار خان و خسرو خان باهاش مهربونن، بهش انعام میدن، آزارش نمیدادن. میدونی چی میگم ننه؟ متوجه میشی؟ سرمو به نشونه مثبت تکون دادم که گفت حشمت خان پسر دیگه شون بود. اون عادت داشت دخترا رو با شلاق بزنه یا چه میدونم روی صورتشون خط بندازه از ریخت و قیافه بیفتن. خلاصه جونوری بود برا خودش. گفتم خب کی گیله‌خان شد؟ پری میگفت هیچ کدوم، ولی انگار حشمت خان بیشتر دوست داشت گیله‌خان باشه. یادم سالار خان یه زن داشت اسمش مهوش بود. گفتم زن زنده است. یه پارچه خانوم بود، خاکی و مهربون. امکان نداشت سفره‌ای پهن بشه برای امام و ائمه و مهوش خانوم نیا سر سفره بشینه. رعیت نواز بود، از بزرگون بود و رسم بزرگی بلد بود. گفتم ننه، مهوش خانومی که میگی زنده است؟ نمیدونم ننه، من نشنیدم مرده باشه. بعد از مردن سالار خان اونم از اینجا رفت، پس لابد زنده است. نمیدونم ننه، اما دخترم حشمت خان زن که گرفت آروم شد. خسرو خانم از اونجا دور کردن، فرستادن رشت و دیگه کسی از اون عمارت به خودش نگفت گیله‌خان. این روزا ده آرومتر و ساکت‌تره و الهی شکر هیچ دختری بدون شوهر آبستن نمیشه. یه نفر هست که زیرکی اسم گیله‌خانو داره زنده نگه میداره. گفتم ننه، یه سوال، مادرمو چرا از عمارت اخراج کردن؟ مادر حشمت خان با مادر تو رابطه خوبی داشتن، ولی یه روز که تو عمارت نبود شمشیر مجید خان گم شد و تو مغازه پدرت پیدا شد. اون وقت بود که همه چیز کن فیکون شد. از ترس آدمای عمارت مادر تو آوردم اینجا. تو به دنیا اومدی و بعد یه شب آل با خودش بردش. همش میگم کاش تنها تو نمیذاشتم. من هر شب عادت داشتم کنار شما بخوابم، ولی اون شب پدرت اومده بود به شما سر بزنه. منم گفتم حواسش به شما هست. رفتم توی اتاق خودم که ای کاش نرفته بودم. ای کاش قلم پام خورد شده بود و اون شبم پیشتون مونده بودم. صبح دیدم توی سر خودش میزنه و میگه پری مرد. با ناباوری گفتم چی میگید ننه؟ یعنی آقام اون شب توی اتاق بود؟ سر شب که من رفتم خوابیدم بود، ولی میگفت برای کاری یه سر رفته تا مغازه. نیمه شب که برمیگرده دیگه کار از کار گذشته بوده. الهی بمیرم برا بچم، الهی بمیرم. من پیرزن هنوز زندم و دختر جوونم زیر خروارها خاکه. یادگارشم بی مادر بزرگ شده.
دلم از حرفاشاتیش میگرفت. ولی الان وقتی گریه و زاری و ماتم گرفتن نبود. واسه همین گفتم ننه یه سوال. بگو ننه. مادرم به عمارت که میرفت آبستن بود. یادم نیست همون موقع ها بود یا قبلش یا بعدش. نوچی کشیدم و گفتم ای بابا ننه لطفا خوب فکر کن. میخوای چی کار؟ یادم نمیاد ننه. آخه اون زمان تازه عروس بود که انتخاب شد بره عمارت کار کنه. آهی کشیدم و قصه دار گفتم باشه ننه خودتو اذیت نکن. هوا نزدیک تاریک شدن بود. برای ننه سفره انداختم و به بهونه سر زدم به صدیقه از خونش خارج شدم. به خونه صدیقه که رسیدم همه جا ساکت بود. صداش کردم آبجی صدیقه. مادر شوهرش سرشو از اتاق بیرون آورد. سلام دادم و جواب شنیدم. آبجیم نیست. حالش خوب نیست. اینجا دراز کشیده. صابر رفت پیش مشرزا براش دارو بگیره. خودم سر و سیمه به اتاق رسوندم و خواهرم زیر پتو دیدم. رنگش زرد شده بود و سرشو بسته بود. زانو زدم و کنارش نشستم. صدیقه چی شدی؟ نمیدونم آبجی. سردمه. آخه تو این گرما. آره آبجی. بیجون اوقی زد و من آروم زیر گوشش زمزمه کردم. آبستنی؟ بی حال جوابمو داد. نمیدونم. چشمام برقی زد و به مادر شوهرش رو کردم. قابله آوردید بالای سرش. دست باچه شد و گفت قابله؟ بله قابله. شاید حامله باشه شما اینقدر دارید بهش شونده میدید. آخه نیست. گفتم از کجا مطمئنید که نیست؟ سابقه نداشته اینجوری مریض و بی حال بیفته تو جا. صدیقه دختر قویه. الان خودم میرم دنبال بلقیس. و دیگه منتظر حرف زدن مادر شوهرش نموندم و چادرمو سر انداختم و دویدم تا خونه بلقیس خانم. دستشو کشیدم و بردم بالا سر صدیقه. آقا صابر تازه اومده بود و داشت شونده درست میکرد. بلقیس تا چشمش به رنگ خواهرم افتاد گفت مبارکه ننه صابر. مبارکه. بالاخره عروست به بار نشست. لیوان از دست صابر افتاد و پخش زمین شد. مادر شوهر صدیقه با دهن باز به بلقیس نگاه میکرد و من از شادی جیغ کوتاهی کشیدم و گفتم صدیقه مبارکه. شنیدی؟ آبستنی خواهر، آبستنی. بلقیس خانم تندی اومد بالای سرش و پتو رو کنار زد. دستشو به شکمش رسوند و آروم فشار داد. تازه به بار نشسته. واسه همینه که اینطور حال نداره. گفتم میگم کاش ببریمش رشت پیش روشن. آقا صابر که از هیجان تو پوست خودش نمی گنجید اومد کنارمون نشست و گفت ولی آخه اینجوری من نمیتونم همش باشم پیشش. اگه خدای نکرده زبونم لال یه وقت حالش بد شد کی میرسونتش مریض خونه؟ من خودم هواشو دارم. دلم نمیخواد از اینجا جابجا بشه و بره جای دیگه. میترسم تو را اتفاقی بیفته. بلقیس خانومم در تایید حرفش گفت صابر درست میگه. استراحت کنه اصلا تکون نخوره تا 2 ماه. بعدش فقط راه بره تا زایمانش راحت بشه. نمیذارم سنگین‌تر از کاه بلند کنه. بعدم پرید و جلوی چشم همه سرشو بوسید و گفت تو رو خدا فرستاداشتی. طفلکی 1 هفته بود که مریض بود. همه نگرانش بودیم. اما نه به عقل من میرسید نه به عقل مادرم. با خوشحالی رو کردم بهش و گفتم من که کاری نکردم. اگه منم نبودم بالاخره خودتون متوجه میشدید. و بعد ادامه دادم هوا داره تاریک میشه. باید برم. ولی زودی دوباره بهتون سر میزنم. بعدم صورت صدیقه رو بوسیدم. بی حال چشمش رو باز کرد و دوباره بست. حالا میونه اون همه دلواپسی یه خبر خوش شنیده بودم. خبری که بد جور کیفمو کوک کرده بود. زندگی خواهرم داشت نجات پیدا میکرد. تا به عمارت برسم هوا تاریک بود و وقت شام. اما اثری از محسنم توی اتاق نبود. آروم و پاورشین قدم به مطبخ گذاشتم تا نون و تخم مرغی آماده کنم که صدای پای حشمت خان که توی اتاق راه میرفت به گوشم رسید. واسه همین خودمو به سالن رسوندم. سلام حشمت خان. من اومدم. اومد بالای پله ایستاد و گفت خوش اومدی. پرده های سالن پایینو بکش. قفل درم بنداز. خوبید؟ آره خوبم. آشفته اید. محسنم چیزی گفته؟ نه. به اون مربوط نیست. میتونی چند روزی با پوران دخت بری رشت؟ چیزی شده؟ دارید نگرانم میکنید آقا. باهاش برو به پدر سر بزن و چند روز بمون و برگرد. گفتم پدرم طوری شده؟ از پله پایین اومد و محتاطانه بازومو گرفت. به چشمام سر زد و من فهمیدم موضوع هر چیزی هست به من مربوط نمیشه و به خانواده خودش ارتباط داره. همه حالشون خوبه. تو فقط چند روز پوران دختو زیر نظر داشته باش. ببین چی دستگیرت میشه. بعد برگرد و به من بگو. چشم آقا. اما کی مراقب شما باشه؟ نگران من نباش.
میتونم چند روزی رو نقش بازی کنم. باشه آقا. پس من امشب ساکمو میبندم. خیلی خوب. شام آماده کردیم و بعد از خوردن شام وسیله هامو توی ساک کوچیک ریختم. اما پر از احساسات مختلف بودم. از خستگی و ترس تا دلهره و اضطراب از آینده‌ای که بیشتر از همیشه برای من نامفهوم بود. از همه اینا واهمه داشتم و این داشت قلبمو از پا در می آورد. آخر شب ساکمو دم در اتاق گذاشتم و به تخت خواب رفتم. حشمت خان بیدار بود و غلط می‌زد. آروم گفتم خوبید آقا؟ خوبم. گفتم خواهرم آبستنه. برگشت نگام کرد و من مضطرب گفتم ببخشید. نمیدونم چرا فکر کردم اگه بگم حالتون عوض میشه. آخه این شما بودید که محبت کردید و قابله رو آوردید توی عمارت تا خواهرم رو درمون کنه. بدون هیچ حرفی به چشمم زل زد و گفت برات مهمه که حال من عوض بشه؟ چی بگم آقا؟ بگی نگی. خوشحالم چون چیزی که میخواستی اتفاق افتاد. با ذوق به سقف خیره شدم و گفتم صدیقه از همه بچه‌های روشن مهربون تره. بی خیال گفت اوضاع اینجا مرتب بشه چند روز میفرستمت بری پیشش مراقبش باشی. گفتم خانم بزرگ پوستمو نکنه. چرا؟ چون از روز اول خیلی واضح بهم گفته بودن که قرار نیست با خانواده‌ام ارتباطی داشته باشم. اون مال وقتی بود که من نمیشناختمت. الان خودم هواتو دارم. از هیچی نترس. آهی کشیدم و گفتم کاش میشد به عنوان شوهرم به آقا معرفیتون کنم. حرفم از روی سادگی بود ولی حشمت خان حسابی به هم ریخت. به خاطر این نمیذاری بهت نزدیک بشم؟ گفتم من آخه چرا تته پته میکنی؟ یه بار بگو خلاصم کن. خودم هرچی فکر میکنم به هیچ نتیجه‌ای نمیرسم. گفتم من فکر میکنم در هر صورت رفتنی هستم. چرا آخه چیزی بشه که بعدش برام پشیمونی بیاره؟ اگه بچه این وسط به وجود بیاد چی؟ گفتم محسنم خانوم سرمو میذاره روی سینم. تو مشکلت محسنم نیست. از من مطمئن نیستی. مگه نه؟ بعد از کمی مکث گفتم من شما رو همون آدمی میبینم که بعد از عقد خودشو به اتاق محسنم میرسون تا آروم بشه. اون با 4 بچه وزنه سنگین‌تری به پاتونه تا من هیچی ندار. من فقط جلوی بدبخت‌تر شدن خودمو دارم میگیرم. همین آقا. خیلی خوب. اینو گفت و چشماشو بست و من فهمیدم قهر کرده و به تریش قباش برخورده و متحیر از اینکه چرا از قهر کردنش ناراحت بودم و دلم میخواست دهنمو میبستم و دلخورش نمیکردم و با خودم میگفتم کاش از اول راجع به مادرم حرفی نمیزد که منم مجبور نشم همچین رفتاری داشته باشم. صبح روز بعد با اینکه آنچنان دل خوشی از پوراندخت نداشتم ولی با هم راهی رشت شدیم. راننده ما رو دم در خونه پیاده کرد و گفت چند روز بعد میاد دنبالمون. پوراندخت که زیاد راضی به نظر نمی رسید اخمالود شد و گفت یعنی چی؟ چند روز باید اینجا بمونم؟ مگه زندونی ها اسیر آوردی؟ گفتم دستور آقاته. بیا داخل کمتر غر بزن بچه. و اومدم در بزنم که دیدم لای در بازه. آروم بازش کردم و روشن تو حیاط در حال جارو زدن دیدم. آقام رو به ایوون نشسته بود و نگاش میکرد. عباسم روی پله نشسته بود. با دیدن من دستشو به ستون گرفت و بلند شد. از دیدن قد و قامتش دلم غنج رفت و با ذوق فریاد کشیدم عباس تو میتونی راه بری؟ و دویدم و خودمو تو بغلش انداختم. سلام آبجی. بی معرفت. دفعه قبلی چرا نموندی تا بیام؟ گفتم دفعه قبل موندنی نبودم اما الان اومدم که بمونم. جداً؟ جواب نداده بودم که روشن گفت خوش اومدی آشلی. این خانم کیه همرات؟ گفتم دختر حشمت خان. آقام اخت هم کشید و نوچی کرد. ادامه دادم با من اومده رشت چند روزی مهمونتون باشیم. خوش اومدید. پوراندخت تشکر کرد و گفت ببخشید اتاقم کجاست؟ روشن دست باشه دستشو تو حوض شست و همراه با پوراندخت رفت تا اتاق رو براش آماده کنه. چشمکی به عباس زدم و گفتم یکم پیس و افاده‌ایه. جدی نگیرش. عباس بی تفاوت به حرف من گفت آبجی میخوای ببینی تا کجا میتونم راه برم؟ سوق زده گفتم اول بگو ببینم دکتر رفتی؟ به پس چی که رفتم. هر روز غلام و باقر منو میبرن مریض خونه. اونجا پاهامو بازی میدن تا بتونم باهاشون راه برم. بعدم یا علی گفت و آروم عین یه نوزاد که قدمای اولش رو برمیداره تلاش کرد تا دم در که مسیر نسبتاً طولانی بود بره. آقام با عشق نگاش میکرد انگار که چه امر محال و نشدنی به وقوع پیوسته باشه. منم نشستم کنارش و خیاری رو به دندون گرفتم و رو به آقام گفتم بچه‌ها کجا؟ اون روز که گفتی یکم فکر کردم و فرستادمشون برن سر کار.
خوبه، راضی‌ان. خدا رو شکر، خرجمون در میاد دخترم. خودتون چطورید آقا جون؟ خودمم خوبم، الحمدلله. روشن از اتاق بیرون اومد و با اعتراض گفت: نه خیر، همچین خوبم نیست. شبا سینه‌اش میسوزه. میگم بریم پیش طبیب خودت، میگه نه. با تعجب گفتم: چرا نمیرید آقا جان؟ قصه پولشو میخوره آشتی جان. هرچی هم میگم نگران نباش، خدا سلامتی بده به بچه‌ها، دارن کار میکنن. اگرم پول تموم شد آشتی هست، زیر بار نمیره. گفتم: آره آقا جان، قصه چیو میخوری قربونت برم؟ آقام یهو از کوره در رفت و به روشن توپید: زن، کمتر چرت و پرت بگو. آشتی هرچی داره از شوهرشه. روزی که دستم جلوی داماد دراز شه، روز مرگ منه. همیشه آخرین حربه روشن گریه بود و اون روزم داشت دست به این حربه میزد تا آقامو راضی کنه. اما انگار همه چیز فرق میکرد. آقا جان عصبانی تر شد و دادی زد که گریه های روشن رو بند آورد. روشن، دهنتو ببند و برو توی مطبخ آب قوره بگیر. همین یه جو غرور برامون مونده. عباس هن و هن کنم به من رسید و روی پله نشست. آبجی، این روزا ننه زیادی رو مخ آقا راه میره. برای چی؟ آقا به جای عباس جواب داد: خانوم به پولایی که تو برامون میفرستادی عادت کرده. به بریز و به پاشو خرید کردن از مغازه‌های جور و جور. این روشن دیگه اون روشن سابق نیست. عباس گفت: آبجی، آقا جان با همین پولی که خودمون داریم هم میتونه بره دوا درمونش رو ادامه بده. نمیدونم چرا اصرار داره به تو نگیم مریضه. شایدم میترسه دوباره نگهش داره. پا شدم برم توی مطبخ دنبال روشن که آقام صدام کرد: برگرد، بذار خودش تنها باشه. آخه اگه به چیزی نیاز داری چرا به من نمیگید آقا جان؟ چرا اینقدر مقاومت میکنی؟ من که غریبه نیستم. عباس گفت: به خدا همه چیز خوبه. ننه حساس شده. گفتم: اینقدر حرف زدید یادم رفت خبر اصلی رو بهتون بدم. روشن کجایی؟ بیا بالا، خبر خوش دارم براتون. روشن آروم آروم از پله های مطبخ بالا اومد و با قهر نگام کرد. چی شده؟ داری مادر بزرگ میشی. یه دفعه همه ساکت شدن و با نگاهشون فهمیدم که فکر کردن منظورم به خودمه. روشن با ناباوری گفت: چی؟ گفتم: نه من نه، صدیقه رو میگم. اون آبستنه. هنوز جملم تموم نشده بود که روشن دست به سینه برد و شروع کرد به گریه. باز که آبغوره میگیره خانم. خدایا شکرت، یا امام غریب، ممنون که از بچم رو بر نگردوندی. آقام نگران گفت: آشلی آقا، حواست بهش باشه. خب نگران نباشید آقا، خودم حواسم بهش هست. تازه قراره چند روزی وقتی برگشتم برم پیشش بمونم. ای بابا، کاش می آوردیش با خودت اینجا. گفتم: والا چی بگم؟ آقا صابر راضی نبود. مادر شوهرش هم میگفت خودش حواشو داره. روشن دستشو به لباسش مالید و گفت: وای آشلی، باید برای بچه لباس بخریم. آقام دوباره شاکی شد. روشن، بس میکنی یا نه؟ به آشلی چی کار داری؟ برادراش هستن کار میکنن پولشو میدن. روشن دستشو به هم مالید و نگاهی به آقام کرد. آخه آقا جان، برای آشلی راحت تره. برو تو مطبخ تا نیومدم لتو پارت نکردم. زنی که مجنون شده دوست داره دستمونو جلوی دیگرون دراز کنی. از گدایی خوشت میاد هان؟ آقا مینا رو گفت و از جاش بلند شد و برای روشن خیز برداشت که من خودم رو حائل کردم و گفتم: آقا جان بشینید، به خدا اینقدر هرس و جوش خوردم براتون خوب نیست. روشن تو هم برگرد برو توی مطبخ. و وقتی همه آروم شدن آبی دست آقام دادم و گفتم: یعنی من نمیتونم واسه خواهرزادم یه کادو بخرم؟ شما اجازه نمیدید؟ کادو رو نگه دار تو جشنش بهش بده. یه پول سیاه از خونه شوهرت نمیاری. خودم به چند جا سپردم که برم سر کار. باشه چشم، حالا عصبانی نشید. 1-2 سال طول میکشه تا جا بیافتیم. از سال بعد فصل کشاورزی میایم دهات، فصل زمستون میایم شهر. اینجوری به نظرم بهتره. گفتم: خدا رو شکر که اینجا جاگیر شدید. لطفاً اینقدر دهن به دهن روشن نذارید. مادر او دلواپس، دست خودش نیست. خیلی خوب، برو به مهمون سر بزن، چیزی کم و کس نداشته باشه. رفتم به اتاق پوراندخت سر بزنم. در رو آروم باز کردم و دیدم پوراندخت لبه پنجره پشتی در حال اوق زدنه. یکی زدم روی صورتم و در رو بستم. چی شده پوراندخت؟ چرا اینطوری شدی؟ حالت بد شده؟ میخوای بریم مریض خونه؟ برگشت و ترسیده نگام کرد. همونجا کنار در روی زمین وا رفتم و 2 دستی زدم توی سرم و گفتم: پوراندخت. یه دفعه به گریه افتاد. به خدا به جان خانم جان، من کار بدی نکردم. با ترس از اون فکر وحشتناکی که یه آن به ذهنم خطور کرده بود
اشاره‌ای به شکمش زدم و گفتم تو چی کار کردی پوران دخت؟ نشست و زانوشو تو بغل گرفت و شروع کرد به گریه کردن و من فهمیدم که واقعا بیچاره و خاک بر سر شدیم. کنارش روی زمین نشستم و سرمو تو دستم گرفتم و گفتم دختر تو چی کار کردی با خودت؟ حالا من چی کار کنم؟ برم به پدرت چی بگم؟ میونه گریه هاش نالید. میخوام فرار کنم. با حرص به سمتش خیز برداشتم و کشیده‌ای توی صورتش خوابوندم. دست برد به صورتش که گفتم خاک بر سرت. فرار کنی کدوم گوری بری؟ پدرش گردنت میگیره. سرش رو به علامت منفی تکون داد و گفت زن و بچه داره. پا شدم و شروع کردم به قدم زدن توی طول و عرض اتاق و گفتم وای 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 پوران دخت، به خدا اگه همینجا خاکت کنم سیر نمیشم. حرصم خالی نمیشه. آخه تو پوران دخت دختر حشمت خان چرا باید همچین گندی به بار بیاری؟ فکر آبروی اهل عمارت و پدرت رو نکردی؟ و با دهن باز همونجا تکی به پشتی دادم و سرمو با دستم گرفتم. به پدرت چی بگم؟ هان؟ هیچی. تو رو خدا هیچی. چطور هیچی نگم؟ این شکم وامونده رو الان اینجور نبین. 4 ماه دیگه رسوات میکنه. همینجور که سیل اشکش روونه بود گفت به خدا گفته بود عقدم میکنه. یهو سر و کله زنش پیدا شد. با این حرفش یهو چیزی به مغزم رسید و از جا پریدم. همه چیز جور در میومد. نیشگونی از بازوش گرفتم و گفتم خاک تو سر بدبختت کنن. رفتی با خسروخان خوابیدی؟ چرا اینجوری میگی؟ خودش گفت عاشقمه. اون غلط کرد با 7 جدش. نمیفهمی پدرت و خسروخان با هم دشمنن؟ چرا؟ به خدا چرا؟ ولی خسرو همچین آدمی نیست. خاک بر سرت پوران دخت. خاک بر سرت. رفتی تنتو مفتی دادی بهش. حالا هم یکی کاشته تو شکمت. پس بشین تا بیا دنبالت. اونم با وجود اون ربابه 7 خط و خال. دلم از دست خریت اون دختر خون بود و کارد میزدی خون پس نمیدادم. نمیدونستم باید چی کار کنم. فقط از حرص رو کردم بهش و گفتم تنها چیزی که اینجا واضحه حروم لقمگی خسروه و خر بودن تو. پاشو برو دست و رو تو بشور تا یه خاکی تو سرمون بریزی. و بلند شدم برم اما دستمو گرفت و گفت به مادرم که نمیگی. من نگم اون شکمت بالاخره رسوات میکنه. برام عجیبه که چطور اوق زدناتو مادرت ندیده. و بلندش کردم و بردمش تا مسترا تا دست و روشو بشوره و خودم شدم دنیای فکر و خیال بی سر و ته. حشمت خان داغون میشد و این خنجر خیانتی بود که تمام خانواده رو از هم میپاشون. تو فکر و خیالات خودم غرق بودم که باقر و غلام درو باز کردن و وارد شدن. با دیدن من لباشون به خنده باز شد. با ذوق نگاهشون کردم. ماشاءالله چه بلند و بالا شدی. روشن صلواتی فرستاد و به منم گفت صلوات بفرست دختر. چشخوره‌ای بهش رفتم و گفتم نترس، چشمام شور نیست. خواهرشونم ناسلامتی. غلام دوید سمتم و کنارم نشست. آبجی چه خبر از این ورا؟ خبر این که دارید دایی میشید. باقر با ذوق نگام کرد. آبجی آشتی آبستنی؟ یکی زدم پس کلش رو گفتم ببند دهنتو. من نه 3 دقیقه. غلام خندید و گفت خدا رو شکر. باقر اما گفت پس چرا اینجوری گفتی؟ همینجوری خواستم تو رو امتحان کنم. بگیم ببینم از کار و بار چه خبر؟ اوضاع خوبه؟ صاحب کارشون ازشون راضیه؟ این روشن بود که به جای بچه ها جواب میداد. باقر اما گفت این داداشت حسابی تو بازار خاطرخواه پیدا کرده. همه دوست دارن من شاگردشون باشم. خندیدم و گفتم اوه چه غلطا. غلام گفت صاحب کار منم میگه 6 ماه دیگه که کارو خوب یاد گرفتم حقوقمو بالا میبره. باریکلا. حواستون به خورد و خوراکتونم باشه. شدی 2 تا تیکه استخون. آبجی تا کی هستی؟ دیدی عباس راه میره؟ گفتم دیدم. چند روزی هستم ولی زود باید برگردم. بعدم باقی رو کرد به عباس و گفت عباس داداش پاشو یکم راه برو آبجی آشلی ببینه. گفتم دیدم بابا اذیتش نکنید. غلام با محبت به هم نگاه کرد. آبجی زندگیمون از این رو به اون رو شده. هم زنده موندن عباس هم نجات آقام همش کار توه. ما تو عمر داریم مدیونتیم. روشن سفره رو برد توی اتاق و پسرا رفتن تا چیزی بخورن. منم که با آقام تنها شده بودم نگاهمو به حیاط دوختم و گفتم این روزا دلم میخواست که کاش مادرم زنده بود. چطور؟ همه تو عمارت ازش تعریف میکنن. خدا رحمتش کنه. درست میگه. گفتم هیچ وقت دنبالش رو نگرفتید ببینید چرا مادرم مرد؟
آهی کشید و گفت واسه چی میپرسی آقا؟ آخه یه مدت شبا خواب آشفته زیاد میبینم. مادرم تو خواب ناراحته. اشک از چشمای آقام را افتاد. این دفعه بهش بگو از دست حسین ناراحتی؟ بدون اشاره به این که به من همیشه گفته بودن مادرم سر رضا رفته، در حالی که مادرم وقتی من حدوداً 1 ساله بودم فوت کرده بود. گفتم آقا جان، اون شبی که مادرم مرد شما نبودید کنارش؟ بودم آقا، اما یه تو که پا رفتم تا مغازه، کاری داشتم. تازه میخواستم از دخل مغازه‌ام پول بردارم چون میخواستم فرداش ببرمش خرید. دلش میخواست برای تو لباس بخره. اما وقتی برگشتم دیدم کبوده و خفه شده. گفتم شاید کسی کشته باشدش. یهو نگاه آقام بهم تغییر کرد. نکنه از امارت کسی چیزی بهت گفته؟ گفتم به جز رقیه هیچ کدوم از خدمه مادرمو نمیشناختن. خسرو چی؟ اونم فقط میگه دستپختش خوب بود. همین. خیلی خوب. خودتو درگیر این چیزا نکن. 20 سال گذشته. پس خوابای آشفتم چی آقا جون؟ صداشو برد بالا و گفت هیچی. آدم سالم که به خواب اکتفا نمیکنه. شبا کمتر غذا بخور. امکان نداشت چیزی نباشه و پدرم اینجوری جوابمو بده. تصمیم گرفتم دنبال مهوش بگردم و راه حلش دست پوراندخت بود. ولی اونم همینجوری مفت و مسلم کمکم نمیکرد. پس باید فکری میکردم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.